سلام دوستان عزیزم. امروز با یه ویدیو دیگه در خدمتتون هستم. طرز کار این دستگاه رو میخوام بهتون یاد بدم. یه دستگاه خیلی باحال هستش که باهاش خیلی راحت میتونید رژ لب تولید کنید، ولی 2 عدد بیشتر نه. یعنی با هر پارت که مواد رو درست میکنید، مایه رو آماده میکنید، 2 تا رژ لب بیشتر نمیتونید درست کنید. بعد از 5 دقیقه 10 دقیقه میتونید 2 تای بعدی و 2 تای بعدی رو استارت بزنید. ولی کار کردن با این دستگاه بسیار بسیار راحته. حالا قبل از اینکه شروع کنیم، این دکمه CC رو در این بالا بزن تا ساب تایتل به زبان خودت برات فعال بشه. امروز میخوام همین رژ لبی که روی لب‌هام هستش رو با هم دیگه بسازیم. یه رنگ صورتی ملایم که به یاسی میزنه. ترکیباتش رو با هم دیگه انجام میدیم. از موم عسل، موم کارنوبا و کره کاکائو میخوام استفاده کنم و اینکه طرز کار این دستگاه رو با هم دیگه ببینیم. خب در ابتدای ترازو میذاریم جلومون که مواد رو درست و دقیق در بیاریم. الکی مواد زیاد درست نکنیم و ترکیبات میزانشون مشخص باشه. اول از همه میخوام این موم کارنوبا رو بهتون معرفی کنم. این موم کارنوبا یه موم خیلی سخت هست، از موم پرک عسل سخت‌تره. یه موم گیاهی از درخت نخل کارنوبا که بومی برزیل هستش استخراج میشه و بهش لقب ملکه موم ها رو دادن. حالا تصویر رو نزدیک میگیرم تا شما بتونید این رو باهاش بیشتر آشنا بشید. خب من میخوام 18 گرم مواد درست کنم برای حدود 4-5 پوک، بیشتر نه. پس حواستون به مقدار مواد باشه که بیش از حد درست نکنید و میزانها دقیق باشه. از این موم کارنوبا 1/8 گرم من بیشتر نمیخوام. ما اول از همه موم کارنوبا رو میذاریم روی حرارت حدوداً 80 درجه تا این آب بشه. چرا که موم کارنوبا خیلی سخت‌تر از مواد دیگه آب میشه و لزومی نداره مواد دیگه ای رو ما از همون ابتدا با همدیگه ترکیب کنیم و بی خودی بهش حرارت بدیم که بخواد از کیفیت مواد کاسته بشه. اول یه مقدار به موم کارنوبا فرصت میدیم که خودش رو ول کنه و بعد موم عسل و باقی مواد رو اضافه میکنیم. همونجوری که خدمتتون گفتم، این یه موم گیاهیه از برگ درختای نخل کارنوبا و بهش ملکه موم ها گفته میشه. سخت‌ترین نوع موم گیاهی هستش. از موم پرک عسل هم سخت‌تر هستش. حالت شکلش رو میبینید مثل حالت پولک پولک هست و نقطه ذوب بالاتری نسبت به موم عسل داره. به خاطر همین ما باید زودتر از مواد دیگه اینو روی حرارت بذاریم. این موم رو باید با موم عسل ترکیب کنن برای ساخت رژ لب. باعث افزایش پایداری و ماندگاری رژ لب میشه. درخشش خیلی طبیعی و جذاب به رژ میده و کمک میکنه رژ لب توی گرما وا نره و فرم خودش رو حفظ کنه. یه لایه نازک محافظ روی لب‌ها ایجاد میکنه. ترکیبش با موم عسل یه ترکیب خیلی فوق‌العاده‌ای میشه، چون موم عسل باعث نرمی و تغذیه لب میشه، ولی موم کارنوبا فرمدهی، براقیت و پایداری داره. پس ترکیبشون با هم دیگه یه چیز خیلی عالی میشه. خب موم کارنوبامون تقریبا آب شده، میذاریم کنار. من میخوام موم عسل رو وزن کنم و بهش اضافه کنم. حدود 4.5 گرم موم پرک عسل هستش که من استفاده میکنم. و حدود 4.5 گرم هم کره کاکائو. جمعش میشه چقدر؟ میشه 9 گرم.
درست. این رو به مواد اضافه میکنم. موم فرم رو با اضافه میکنم و میذارم روی حرارت. کره کاکائو داره همینجور آب میشه زود، ولی موم عسل سخت‌تره همینجوری بشه. منتظر میمونیم تا مواد آب بشه با همدیگه ترکیب خوب ایجاد کنیم. خب مواد تقریبا کار زورشون رو به اتمام. خب مواد از روی حرارت برمی‌داریم، کاملا آب شدن. سعی کنید که زیاد حرارت ندید، بیشتر از 50 درجه نباشه، چون که کیفیت مواد میاد پایین، جوش میکنه، کیفیتش میاد پایین و اینکه کلا چسبناک میشه، خوشایند نیست، خوشتون نخواهد آمد و یه جورایی به قول خودمون شاید فاسد بشه. اینکه به محض اینکه آب شد سریع بردارید و دیگه بریم سراغ باقی ترکیبات. من الان میخوام روغن کرچک رو اضافه کنم، 2.7 گرم، بیشتر نمیخوام بریزم. خب حدود 1.5 گرم هم روغن نارگیل رو اضافه میکنم. خب مواد رو دوباره میذارم روی حرارت که سفت شده، یه خورده دوباره حرارتش رو برگردونه و اون روغن ها رو بهش اد میکنم. ما قراره یه روژلری درست کنیم که خیالمون راحت باشه از ترکیباتش. که اگه خوردیم هم ناراحت این نباشیم که آی روژلری خوردیم. خب همینجور که مواد روی حرارت هستش میریم سراغ رنگ هم. پای صورتی ملایم هست برای رسیدن به این رنگ و یک کوچولو نم آبی هست و رنگ سفید. شما میتونید از رنگ صورتی و بنفش استفاده کنید، ولی من این شکلی کار کردم: سفید، آبی و صورتی. حالا بهتون میگم که چه مقدار از اینها باید شما استفاده کنید. ما در ابتدا 4 واحد رنگ پایمون که صورتی باشه اون رو اضافه میکنم. گرم بهتون نمیگم چرا که وزن و چگالی رنگ ها با هم دیگه فرق داره. این رنگ های گیاهی معدنی هستن که من استفاده میکنم، ولی من نمیدونم شما چه رنگایی استفاده میکنید، ولی به تعداد واحد وقتی بهتون بگم شما قطعا متوجه خواهید شد. ببینید این میزان من هستش برای رنگ. 4 واحد از این رو میخوام اول از همه اد کنم که بشه صورتی پایم. و یه نکته‌ای هم خدمتتون بگم که اگر مقدار رنگ رو کم بریزید پیگمنت رژ لب پایین میاد و اون زیاد رنگ جالبی در میاره، رنگ
کمرنگ که مثلا زودم بخواد پاک بشه. اینکه سعی کنید رنگ زیاد استفاده کنید تا پیگمنت های بالایی داشته باشه. یه نکته خیلی مقدار کم از رنگ آبی بهش اضافه میکنم. هم میزنم ببینم که نتیجه کار چی شد. زود آبی رو با حجم زیاد نزنید. من یه خورده دیگه آبی باید اضافه کنیم و تمام. و الان میخوام 1 تا 2 واحد رنگ سفید اضافه کنم. یه واحد رو میزنم، ترکیب میکنم. نکته که این وسط وجود داره، بذارید رنگ با مواد برای مدتی روی حرارت باشد. مدت خیلی کم، نه در حدی که دود از مواد بخواد بلند شه و توجه داشته باشید بیشتر از 50 درجه حرارت نرسه. چرا که وقتی که اینها روی حرارت باشن میتونن خودشون با هم دیگه سازگاری کنن و یه ترکیب رنگ زیبایی رو ایجاد کنن. اینه که بهشون زمان بدید. من این مقدار به این زمان میدم، هم میزنم، همینجوری به هم دارن ادامه میدیم تا رنگ ها با هم دوست بشن و یه ترکیب عالی ازش در بیاد. همین که روی لمپای من دارید میبینید. خب مواد و رنگ ها کاملا با هم یک نواخت شدن. از روی حرارت بر میداریم. این دستگاه ما هستش که از فلز آلومینیوم ساخته شده و 2 قسمت زیرین داره. همونجوری که گفتم جای 2 تا پوکه بیشتر نداره. 2 تا سیلیکون مخصوص داره که مواد آب شده داخل اینها ریخته میشه. اینها رو داخل حفره پوکه ها میکنم. قسمت سوم دستگاه رو روش سوار میکنم و مواد رو داخلش میریزم. اگر بخواید این دستگاه ازم تهیه کنید، این سیلیکون ها رو به تعداد زیادی به صورت رایگان در اختیارتون میذارم. 1 بار مصرف نیستن، بلکه هر کدوم رو بالای 10 بار 15 بار میشه استفاده کرد چون فاسد نمیشن. دستگاه رو از این قسمت جدا میکنیم و به مدت 15 دقیقه میذاریم داخل فریزر. خب من از داخل یخچال اینو آوردم، با یه کارد برمی داریم اضافه های روش رو پاک میکنیم. یه قسمت بعدی داره این دستگاه، میذاریم روش، این رو میکشیم بالا، برش میداریم به این شکل. دقیقا اون 1 سانتی که باید بره داخل پوکه، اون 1 سانت بیرونه. این رو میذاریم روش. حالت آهن ربایی داره، سریع میچسبه. خب پوکه رو آماده میکنم، خیلی راحت میذارم روش. دستگاه رو روشن میکنم، نفس دستگاه میذارم گرفته بشه و اینو بلند. میبینید که خیلی قشنگ صاف، مشکلی نداره. پوکه بعدی رو میذارم، دهنش دقیقا همین رنگی که روی لبام زدم. این رو ببریه که اول ویدیو بهتون
بذارید دستگاه رو باز کنم. این رژ لبیه که اول ویدیو بهتون نشون دادم، گفتم اینو زدم. تا سر این اشکی هستش. این دوتایی که الان ساختم به خاطر سیلیکون داخلش، مدل سیلیکون داخلش سرش یه کوچولو کله مثل کله روباه. با هم دیگه تست میکنیم. این چیزی که الان ساختمش و این چیزی که خودم زدم، ملاحظه میکنید که عین هم دیگه است. اگر دوست دارید این دستگاه داشته باشید بهم پیام بدید، کامنت بذارید، قیمتش رو بهتون میگم و اینکه ارسالش هم رایگان هستش. موفق باشید.